This girl is 6 years old. She is from the western city of Herat near Afghanistan's border with Iran. A local Islamic religious leader from Ghor province in his 50s said he was married to the girl in a ceremony last month. This week, police arrested him. ادعای آدمی است که این به نکاح ما پدر مادر به رضایت خود دادن و ما در این قسمت دیگر ارتباط گرفتیم با پدر مادر دختر و مردمی که در محل بودن. مادر دختر ادعا کاملا رد میکنن که به نکاح او بوده. اونها ادعاشو در تلفنی همی است که دختر از پیش ما مفقود شده. The mullah has been charged with kidnapping and illegally marrying a minor. The age of consent in Afghanistan is 16, but forced marriages of minors are still widespread. After the mullah's arrest, the girl was taken to a local hospital. لكن می‌بینیم چون طفل یک حالتی وحشتناک برای خود داره. زمانی که چشمش به این نفر میفته خود به خود طفل وحشت میکنه که خود از این نمایانگری از این هسته که شاید این طفل اختطاف باشه، شاید قاچاق باشه و شاید هم در قید نکاح ازی باشه و این فعلا ما سر ازی ریاست امور زنان قضاوت کرده نمیتونه، ولی تعقیبای خود در ارتباطی و یا در قبال این گپ ما 99% هم بلکه نه 100% داریم که قضیه کاملا روشن شده. The 6-year-old girl remains in police custody as the investigations continue.